داستان‌های شب. این داستان سنجاب‌ها وارد می‌شوند. نویسنده ریچل براید، تصویرگر جیم فیلد، مترجم سارا آشوری. این کتاب از سلسله انتشارات مهرساز. توی جنگل بزرگ در روزهای آخر تابستان نسیم خنکی در علفزار سبز می‌وزید. پاییز در راه بود و آسمان کم کم قرمز می‌شد. خواب‌آلودترین حیوان‌های جنگل هم داشتن برای خواب زمستانی آماده می‌شدند. در یکی از همین روزها سنجاب کوچولویی که همه اونو سایرل بیخیال صدا می‌زدن روی درخت تاب بازی می‌کرد. حالا دیگه همه اهالی جنگل برای فصل سرما قارچ و دانه جمع آوری کرده بودند. انباراشونو پر کرده بودند تا برای زمستونی که میرسید غذای کافی داشته باشن. سایرل فقط به الان و همین لحظه فکر میکرد. کل سال ماجراجویی میکرد و خوش میگذرون. برای همین توی انبارش هیچ آذوقه‌ای باقی نمونده بود. حتی یه لقمه غذا هم نداشت. بعدی صبر کن ببینم. اونجا ببین اون طرف. آره یه میوه کاج تک و تنها افتاده بود اون گوشه. سایرل از خوشحالی جیغ کشید، چون که این واقعا آخرین میوه کاج فصل بود. اما سایرل که تنها نبود. انگار یه سنجاب گرسنه دیگه هم اون دور و بر جایزه رو هدف گرفته بود. بله، بروس آینده نگر. بروس با کلی سختی یک کوه آذوقه جمع کرده بود، اما به نظرش باز یه میوه کاج دیگه هم کم داشت. اون توی دلش اون میوه کاج تازه و آبدار رو آرزو میکرد و میگفت من باید به دست بیارمش. همین که سایرل شروع کرد به دویدن، بروس هم برای به دست آوردن آخر میوه کاج از جا پرید و راه افتاد. اونا با عجله دویدند و بدون اینکه لحظه‌ای توقف کنند به تنه درخت پنجه کشیدند و مثل موشک بالا رفتند. اما عجله و دستپاچگیشون باعث شد شاخه درخت تکون بخوره و میوه بلرزه و بعد میوه کاج افتاد پایین. سنجابا مثل برق دنبال میوه کاج دویدن. این شروع یک مسابقه دونه‌ای در جنگل بود. سایرل داد زد مال منه. بروس فرده کشید این مال خودمه. تو هیچ شانسی نداری. بیخیال شو، تناشت بیفایده است. من گرسنمه. این میوه مال تو نیست. جلو نیا، این میوه باید تو انبار من باشه. و میوه افتاد لای بوته ها و توی هوا به پرواز در اومد. بنگ خورد روی دماغ آخرسه که خواب بود. روی تخت سنگ بالا و پایین پرید و بعدش ایستاد. تلو تلو خورد و لغزید و این طرف و اون طرف شد. سنجابا باز دویدن دنبال میوه کاج. سرعت آب خیلی زیاد بود. آیا اونا بالاخره میفهمیدن که به کمک هم نیاز دارن؟ ولی خب هر دو میخواستن هر طور شده برنده بشن. برای همین اصلا متوجه نشدن که پرنده‌ای داشت به رودخونه نزدیک میشد. سایرل و بروس با ناامیدی میوهشون رو تماشا کردن که داشت توی آسمون دور و دورتر میشد. سایرل فریاد زد بردار. بروس فریاد زد دونه مال ماست. ولی دیگه امیدی نبود. این کارا فایده‌ای نداشت. همون موقع جریان آب داشت اونا رو به لبه آبشار میرسوند. سایرل و بروس سقوط کردند
اونا داشتن به خاطر خودخواهیشون تنبیه می شدن. دیگه شانس با هم بودن و تقسیم کردن میوه‌رم از دست داده بودن. آیا امیدشون به همین راحتی ناامید شده بود؟ جریان آب اونا رو با بدن کوفته و جلی به سمت خشکی کشوند تا اینکه سایرل با دست لرزون شاخه درخت رو هوا قاپید. با دست دیگه‌ش هم بروس رو گرفت. به هن و هن افتاده بود و نفسش بالا نمی اومد. نفس زنان بروس رو به یه جای امن کشون. اونا به آسمون زل زده و به فکر فرو رفته بودن تا اینکه بروس به سایرل نگاه کرد و پقی زد زیر خنده چقدر ما خنگیم و ادامه داد چقدر شکمو بودم. باید از امروز تغییر کنیم. نباید دیگه با هم دعوا کنیم. اصلا بیا برای اینکه آشتی کردیم جشن بگیریم. از اون روز به بعد اونا دوستیای خوبی رو شروع کردن. برای همینم شد که فهمیدن میتونن همه چیزو با هم تقسیم کنن. بله، سایرل و بروس بالاخره اینو فهمیدن که خنده و شادی بهترین چیزیه که میتونی با دوستات قسمت کنی. بچه‌ها، دوستیاتون پایدار باشه عزیزای من. شب و روز خوبی داشته باشین. شب بخیر.